سلام، وقت بخیر. به خبرهای این ساعت از تلویزیون و بیگ با من محمود رسولی خوش آمدید. امروز پنج شنبه سوم سرطان سال 1400 هجری خورشیدی است. نخواستم سرخط چند خبر مهم. دیدار سرپرست وزارت دفاع ملی کشور با اسکات میلر. سروری کارمند سیهی در شهر شبرغان. و همکاری امریکا با اسرائیل در قبال ایران. مشروع خبرها. ستر جنرال بسم الله محمدی، سرپرست وزارت دفاع ملی کشور، با اسکات میلر، قمندان عمومی ماموریت حمایت قاطی دیدار کرده است. وزارت دفاع ملی کشور با پخش خبرنامه میگوید در این دیدار هر دو طرف تاکید کردند که همکاری میان نیروهای امنیتی کشور و نظامیان امریکایی در این شرایط حیاتی میباشد. یک تن از کارمندان سیهی در شهر شبرغان مرکز ولایت جوزجان از سوی افراد ناشناس ترور شده است. یک منبع امنیتی که نخواست از فین نام برده شود میگوید حاجی فریدون، کارمند شفاخانه الحیات، روز گذشته در بندر مزار شهر شبرغان با ضرب گلوله به قتل رسیده است. یک تن در شهر شبرغان مرکز ولایت جوزجان از سوی افراد مسلح ناشناس ترور شده است. یک منبع امنیتی میگوید روز گذشته حاجی فریدون، فرزند حاجی ابزل، کارمند شفاخانه خصوصی الحیات، از سوی افراد ناشناس ترور شده است. به گفته این منبع، این رویداد در قسمت بندر مزار شریف شهر شبرغان مرکز این ولایت رخ داده است. او ابزود عامل این رویداد از ساحه فرار نموده، اما تحقیقات در زمینه جریان دارد. شهر شبرغان بعد از جنگ‌های اخیر گواه ترورهای هدفمند نیز هست که این ترورها باعث افزایش نگرانی‌های مردم نیز می‌شود. شماری از باشندگان بارها نگرانیشان را در این مورد با ارگان‌های امنیتی در جریان گذاشتند، اما تا اکنون نیز سلسله قتل‌ها و ترورهای هدفمند در این ولایت جریان دارد. در پی حمله هوایی نیروهای هوایی کشور بالای گروه طالبان در ولایت بلخ 14 تن از افراد طالبان کشته شدند. قلوردوی 209 شاهین با پخش خبرنامه میگوید نیروهای هوایی کشور در ساحه پلاسپوش و لسوالی بلخ ولایت بلخ بالای گروه طالبان یک ضربه هوایی را انجام دادند که در نتیجه 14 تن از افراد این گروه کشته شدند. در پی یک حمله هوایی نیروهای هوایی کشور بالای گروه طالبان در ولایت بلخ 14 تن از افراد این گروه کشته شدند. قلوردوی 209 شاهین با پخش خبرنامه میگوید نیروهای هوایی کشور روز گذشته در ساحه پلاسپوش ولسوالی بلخ ولایت بلخ یک اراده موتر گروه طالبان را مورد ضربه هوایی قرار دادند. این خبرنامه می‌افزاید که در نتیجه این ضربه هوایی به شمول دو فرد کلیدی طالبان 14 تن از افراد این گروه کشته شدند و یک اراده موتر و مقدار سلاح این گروه نیز تخریب شده است. اما گروه طالبان تا اکنون در این باره چیزی نگفتند. این در حالی است که ولسوالی بلخ ولایت بلخ 3 روز قبل به دست گروه طالبان سقوط کرده بود. در پی درگیری نیروهای امنیتی با گروه طالبان در مرکز ولایت بغلان 17 تن از افراد طالبان کشته و زخمی شدند. وزارت دفاع ملی کشور با پخش خبرنامه میگوید نیروهای امنیتی در ساحات شهرک بند 2 و زمانخیل پلخمری با طالبان درگیر شدند که در نتیجه درگیری 6 تن از افراد طالبان کشته شده و 11 تن دیگرشان جراحت برداشتند. در نتیجه درگیری نیروهای امنیتی با گروه طالبان در شهر پلخمری 17 تن از افراد این گروه کشته و زخمی شدند. وزارت دفاع ملی کشور با پخش خبرنامه میگوید نیروهای امنیتی در ساحات شهرک بند 2 و زمانخیل پلخمری با گروه طالبان درگیر شدند. این خبرنامه می‌افزاید که در نتیجه این درگیری 6 تن از افراد طالبان کشته شده و 11 تن دیگرشان به شمول مفتی عثمانی، یکی از قماندانان برجسته این گروه، زخم برداشتند. گروه طالبان تا اکنون کشته و زخمی شدن افرادشان را در این ولایت رتبه یا تایید نکردند.
این در حالی است که پس از سقوط چندین ولسوالی ولایت بغلان به دست گروه طالبان در چند روز اخیر حملات گروه طالبان بالای مرکز این ولایت آغاز شده است. خبرهای ورزشی را با همکارم دنبال کنید. به نام یاد خدا با عرض سلام به خبرهای ورزشی این ساعت خوش آمدید. مرحله دور گروهی مسابقات یوروی 2020 دیشب با برگزاری 4 دیدار به پایان رسید و در پایان دور گروهی مسابقات کریستیانو رونالدو مهاجم تیم ملی پرتغال با بثمر رساندن 5 گل به تنهایی در صدر جدول گلزنان قرار گرفته است و پس از کاپیتان تیم ملی پرتغال پاتریک شیک از جمهوری چک، امل فورسبرگ از سوئد، روملو لوکاکو از بلژیک، جورجینیو واینالدوم از هالند و رابرت لواندوفسکی از لهستان با 3 گل در جایگاه دوم قرار دارند. به نقل از روزنامه الشرق الاوسط، کنفدراسیون فوتبال آسیا FC اعلام کرد دیدارهای نمایندگان عربستان در مرحله 1/8 نهایی لیگ قهرمانان به دلیل رویارویی با حریف ایرانی در زمین بی‌طرف برگزار خواهد شد و دیدارهای نمایندگان ایران و عربستان در لیگ قهرمانان آسیا پس از قطع روابط دیپلماتیک دو کشور با تصمیم AFC از سال 2016 در زمین بی‌طرف برگزار می‌شود. و همچنان در ادامه رقابت‌های مرحله گروهی کوپا آمریکا امروز تیم‌های فوتبال برزیل و کولومبیا به مسافه هم رفتند که در اخیر بازی 2-1 به نفع تیم فوتبال برزیل تمام شد. این در حالی است که گل اول این بازی توسط بازیکن کولومبیایی زده شد، اما این نتیجه تا دقیقه 78 ادامه داشت و این روبرت فرمینو بازیکن برزیلی بود که بازی را با گلی که به ثمر رساند به تساوی کشاند و گل دوم هم توسط کاسمیرو زده شد. حالا هم به وضعیت آب و هوای چند ولایت از کشور و نرخ اسعار توجه کنید. خبرهای این ساعت که تقدیمتان گردید تا دور بعد بدرود.